رحمت پروردگار، ای بر خزان دل بهار، ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. خدمت همه صائمین ماه مبارک رمضان، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ماه مبارک رمضان ماه توبه است، چون ماه عفوه، ماه بخششه، ماهیه که انسان باید توبه نامه خود را بنویسه و پیشگاه الله سبحانه و تعالی تقدیم کنه و یقینا الله سبحانه و تعالی او توبه نامه را امضا میکنه، چون ذات اقدس الهی در این ماه وعده عفو و بخشش و وعده نجات از آتش جهنم را داده. توبه همیشه لذت داره. یکی از نعمتهای الهی توبه هست. الله سبحانه و تعالی بزرگترین نعمت و بهترین نعمت برای بندگان خود توبه را عطا کرده. و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون لعلكم تفلحون. همه باید دست جمعی به پیشگاه الله توبه کرد و ثمره و نتیجه توبه اینه که لعلكم تفلحون، شما را رستگار میکنه، کامیاب میشی. سبحان الله، با این نکته زیبای قرآنی توجه کنید. چی کسی توبه میکنه؟ گناهکار. چی کسی توبه میکنه؟ انسانی که شرمنده هست، انسانی که ناکام هست، چون انسان گناهکار ناکامه. انسانی که در راه فسق و فجور روان باشه ناکامه، شرمنده هست، خجل هست، پریشان هست. چون کسی که ناکام بود پریشانه. همین انسان خجل، همین انسان شرمنده، همین انسانی که احساس شرمندگی و ذلت و خواری میکنه از اثر گناه و معصیتی که انجام داده، الله سبحانه و تعالی میگه توبه کن. توبه تو را رستگار میکنه، کامیاب میکنه، سرفراز میشی، سربلند میشی در دنیا و آخرت. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند: كل ابن آدم خطاء و خیر الخطائین التوابین. انسان نمیتونه گناه نکنه. گناه چنان حالتی داره که هر انسانی دچار گناه میشه، چی صغیره و چی کبیره. انبیاء علیهم السلام معصوما، بعد از انبیاء علیهم السلام هر کس دچار گناه میشه. رسول صلی الله علیه وسلم میفرمایند تمام بنی آدم به نوعی از انواع دچار خطا میشن. فکر نکنید که در دنیا خیلی کسانی که ما میبینیم اینها خطا نکرده باشن.
چی عالمه، چی دانشمنده، چی فقیهه، هر کس به نوعی وارد خطا شده، وارد لغزش شده. رسول معظم اسلام میفرمایند همه بنی آدم خطا میکنه، اولاد آدم خطا میکنه، اما بهترین خطا کننده کی هست؟ توابین هست. خطا کرده، توبه کرده، دروازه توبه باز هست. الله سبحانه و تعالی در آیات زیادی بندگان خود را متوجه می سازه. خواهر مسلمان، برادر مسلمان، متوجه باش، فکر بکن به رحمت پروردگار عالم. الله تعالی می فرمایه قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. بگو برای بندگان من، ای بندگان، ای کسانی که شما اسراف کردید، از حد گذراندید، هر گناهی که از دست شما آمده انجام دادید، لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نباشید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله همه گناهان شما را می آمرزه. انه هو الغفور الرحیم، خداوند آمرزنده و مهربان هست، ولی شرط داره. و انیبو، انابت پیدا بشه، رجوع پیدا بشه، به سوی الله رجوع بکن، دروازه الله را در بزن. الله سبحانه و تعالی با همه گناهانی که داری، با همه ذلت و خاری و شرمندگی که داری، الله سبحانه و تعالی تو را میپذیره و قبول میکنه. و شرط اینه که توبه داشته باشید، مشروط اینه که دروازه الله را در بزنید، به سوی الله ندامت و پشیمانی را پیش بکنید. ای الله ندانستم، ای الله نفهمیدم، ای الله مرا شیطان به بیراه برد، ندانستم، الان متوجه شدم، رمضان مرا متوجه کرد، این که دروازه های رحمت تو بازه و رحمت تو را متوجه شدم که من گناهکار را میپذیری، آمدم دروازه تو را در زدم. الله سبحانه و تعالی در آیات زیاد پیرامون توبه اشاره داره. یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا، ای اهل ایمان توبه کنید، رجوع کنید به سوی الله، توبه خالصانه و مخلصانه. رمضان ماه توبه هست، ماه رجوع به سوی الله سبحانه و تعالی هست. الله سبحانه و تعالی وقتی اوصاف مجاهدین را بیان میکنه، اوصاف کسانی که با الله بیع و شرا دارن، ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه، اینها دارای چی صفت هستن؟ کسانی که با الله بیع و شرا دارن، خرید و فروش دارن، جان میدهن، جنت را میخرن و جنت را میگیرن. اوصاف اینها چیست؟ الله سبحانه و تعالی بیان میکنه التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون. الله اکبر. الله سبحانه و تعالی اول التائبون میگه، چون کسی که گناه کرده احساس شرمندگی میکنه، احساس ناراحتی میکنه، احساس دلتنگی میکنه، احساس ذلت و خواری میکنه. الله میگه بیا من تو را میبخشم، التائبون، بیا با من معامله کن. رسول معظم اسلام میفرمایند کسی که توبه میکنه التائب من الذنب، کسی که توبه میکنه کمن لا ذنب له، گویا که گناه نکرده، گویا که گناه نداشته.
سبحان الله. آیا جای دیگری را سراغ دارید که سالها از او نافرمانی کنید، تمرد کنید، سرکشی داشته باشید، بعداً بیایید شما را بپذیره؟ غیر از در الله دیگه دری نیست. الله هست که کفر 100 ساله را میبخشه. یک کافر 100 سال کفر ورزیده، در اخیر عمر بگه اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، الله سبحانه و تعالی کافر 100 ساله را میبخشه. الله وقتی کافر رو ببخشه، وقتی ایمان بیاره، آیا فاسق نمیبخشه؟ آیا فاجر نمیبخشه؟ آیا گناهکار نمیبخشه؟ هر قدر گناه کردی، رمضان آمد گناهان تو را از بین میبره، به شرطی که به سوی خدا رجوع کنید و دروازه الله را در بزنید. الله سبحانه و تعالی چنان رحمتش وسیعه که میفرماید کسی که گناه کرده، نافرمانی کرده، الان توبه میکنه، وقتی توبه کرد الله میفرمایه الا من تاب و آمن و عمل صالحا و عمل عملا صالحا. وقتی شخص توبه کرد، این که الله سبحانه و تعالی گناهانش را میبخشه که خیر. الله سبحانه و تعالی چنان رحمت داره، فاولئک یبدل، تبدیل میکنه، یبدل الله سیئاتهم حسنات. الله اکبر. گناه تبدیل میشه به حسنه. این رحمت پروردگار عالم هست. این وسعت رحمت الله را نشان میده، اما شرط داره. با آسانی نیست. با آسانی نیست که انسان گناهانش تبدیل به حسنات بشه. در این آیه 3 شرط را الله بیان کرده. شرط اول اینه که استغفار، رجوع، حرکت به سوی الله سبحانه و تعالی، در بزن. من تاب، الا من تاب، کسی که توبه کنه. دوم و آمن، ایمان و ارکان ایمان را درست بفهمه و بدانه، دست بکشه از اون خرافات، از اون خزعبلات، از اون همه کفر و شرک و بدعت و از همه اینها. ارکان ایمان را درست بفهمه، اخلاص را بفهمه، معرفت درست و صحیح داشته باشه به مسائل عقیده و اعتقادات و باورها. سوم عمل صالح، که عمل صالح انجامی و اینه که مطابقت از رسول صلی الله علیه و سلم و شرط دوم اخلاص هست. وقتی که رجوع به سوی پروردگار، ایمان و باور داشتن درست به مسائل ایمانی و عقیدتی و انجام دادن عمل صالح، عملی که موافق به رسول صلی الله علیه و سلم، متابعت از رسول صلی الله علیه و سلم و اخلاص، اینجا میشه فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات. پس مسئله توبه خیلی مهمه. الله سبحانه و تعالی در آیات زیادی اشاره میکنه ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. الله اکبر. هیچ کس را به خواری و ذلت نگاه نکنید. هیچ کس را فاسق و فاجر تا زمانی که فسق و فجورش را به چشم سر نمیبینید نگویید. نگویید فلانی فاسق بود، فلانی فاجر بود. دیروز فاسق بود، شب توبه کرد، امروز عابد هست. دیروز فاجر بود، شب توبه کرد، امروز زاهد هست، محبوب پروردگار هست.
گذشته هیچ کس را بر روخش و بر رویش نیاورید. الله سبحانه و تعالی به صراحت میگه ان الله یحب التوابین. الله دوست داره توبه کنندگان را. گناه کردی توبه کن، محبوب الله میشی. به اخلاص توبه کن. الله سبحانه و تعالی در آیات زیادی پیرامون توبه، پیرامون توبه کنندگان و پیرامون فضائل تائبین برای ما بیان فرموده. شروط قبولیت توبه. وقتی انسان توبه میکنه چی بفهمه و بدانه که توبه من قبول شده و پذیرفته شده؟ از خود شروط داره. تنها نمیشه که انسان فقط با زبان خود بگه که توبه توبه توبه، خدایا توبه. با زبان تنها چنین نمیشه، از خود شروطی داره. شروط قبولیت توبه اول اخلاص هست. اخلاص. توبه‌ای که میکنی در آن توبه خالصانه و مخلصانه باشه. اگر توبه کردید فردا توبه تو شکست، باز توبه کن. دچار گناه شدی، باز توبه کن، اما کوشش بکن که گناه را ترک کنید. کوشش بکن او عمل زشتی که در زندگی آمده از زندگی دور بشه. پس شرط قبولیت توبه اخلاص هست، خالصانه و مخلصانه هست. دوم عزم محکم، تصمیم محکم. از این گناه توبه کردی دیگه به سراغ اون گناه نرو، ترک بکن، پشت بکن، عزم و اراده محکم داشته باش. سوم از شروط قبولیت توبه، توبه باشه که قبل از مرگ و یا توبه باشه که نفس هنوز به حلقوم نرسیده باشه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند ان الله یقبل توبة العبد ما لم یغرغر. الله سبحانه و تعالی توبه بنده خود را میپذیره تا زمانی که نفس به حلقومش نرسیده باشه. نفس به حلقوم رسید، تمام. در حدیث دیگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند توبه انسان قبول میشه. ان الله یقبل توبة العبد ما لم یطلع الشمس من مغربها، تا اینکه خورشید از طرف مغرب طلوع نکرده باشه. یکی از علامت‌های کبرای قیامت اینه که انسان‌ها وقتی از خواب بلند میشن میبینن خورشید از مغرب طلوع کرده. الان طلوع خورشید از مشرق هست. وقتی خورشید از مغرب طلوع کرد دروازه توبه بسته میشه. آنگاه هر قدر فاسق فریاد بزنه یا رب، هر قدر فاجر فریاد بزنه یا رب، هر قدر کافر بگه لا اله الا الله، دیگه فایده نداره، دیگه ثمره نمیبینه. خواهر مسلمان و برادر مسلمان، هنوز خورشید از مغرب طلوع نکرده، هنوز نفس به حلقوم نرسیده. رجوع بکن به سوی الله، رجوع بکن به سوی پروردگار، پروردگاری که تو را به عنوان محبوب خود انتخاب میکنه. تو کسی که سالها گناه کردی، معصیت کردی، نافرمانی کردی، به بیراه رفتی، الله گفت انجام ندی، انجام دادی. کاری که الله گفت انجام بده انجام ندادی، سالها به بیراه رفتی. دروازه الله را در بزن، الله میپذیره. در کناری که میپذیره محبوب پروردگار میشی. ان الله یحب التوابین. الله دوست داره توابین را. نکته اخیر درباره قبولیت توبه اینه که اگر حق الناس بود، حق الناس به
نماز و به روزه و به زکات و به حج و به جهاد و به یه اعمال بخشیده نمیشه. حق الناس هست، باید حقش را بپردازی. حق مالی بود بپرداز. حقی که غیبت و تهمت برایش زده بودی برو طلب حلالیت بکن، برو برایش بگو مرا ببخش، غیبت تو را کردم، برای تو تهمت زدم، مرا ببخش، حق تو را ضایع کردم، حق تو را خوردم. مسئله حق الناس به هیچ چیزی جبران نمیشه جز این که طرف را صدا بزنی و از او حلالیت بطلبی. الله سبحانه و تعالی به برکت این ماه مبارک و متبرک که ماه فرصت زیبایی برای توبه هست، الله توبه خالصانه و مخلصانه نصیب همه ما بگردانه و ما را جز تائبین داشته باشه. الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده تا اینکه جز بندگان تائب الله سبحانه و تعالی باشیم. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان. ای رحمت پروردگار، ای بر خزان دل بهار، ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار. رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا